دوست عزیز ما خواست که این حدیث را ما از بخاری براش پیدا بکنیم که کسی بود در خانه عمر که مرد بود، اما عمر به او لباس زنانه داده بود، لباس زنانه داده بود و اون را در خانه خود نگه داشته بود. این در خود بخاری آمده، در خود کتاب بخاری موجوده. دوستان عزیز این در کتاب اللباس بخاری هست، باب اخراج المتشبهین بالنساء من البیوت. کسی که خودش زن بسازه، مرد باشه خودش زن بسازه، او را انسان نباید نگه داشته باشه. این یک باب درست کرده بخاری. اما اونجا یک تهمتی به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بخاری زده به خاطر اینکه عیب را از عمر کم کنه، به خاطر اینکه عیب عمر را برداره. خب پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم ما که میدونیم نور خدا هست، نور عظمت خداست و این سیره ابوبکر و عمر، پیروان ابوبکر و عمر اینه که هر جا عیبی که در ابوبکر و عمر دیدن اون را میارن به پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم نسبت میدن تا اینکه عیب بر ابوبکر و عمر گرفته نشه. حالا توضیح این قضیه را اول من حدیث براتون بخونم، بعد به توضیحش براتون نشون میدم. این کتاب صحیح البخاری، صحيح البخاري لأبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري، طبعة جديدة مصححة وملونة، دار إحياء التراث العربي، طبع حقوق الطبع محفوظة، سال 2001 1422، دار إحياء التراث العربي. در اینجا کتاب اللباس صفحه 1066 باب 62 حدیث 5882، باب اخراج المتشبهین بالنساء من البیوت، بیرون کردن مردانی که خودشان لباس زنانه میپوشن. حالا شما شاید دیده باشین در بعضی کشورها اینجوری هستند، در هند، در اونجا اونایی که مخنث هستن، مخنثن، اونا خدا علیاذ بالله برای اینکه خلاصه کارای بد میکنن، اونا مورد لواط قرار میدن خودشونو، اونا لباس زنانه میپوشن. عن فلان ابن بخاری روایت کرده لعن النبی المخنثین من الرجال، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مردانی که این کار میکنن خودشون را، اونا رو لعنت کرده. و المترجلات من النساء، و زنهایی که خودشون را به هیئت مرد در میارن، زن خودش بله خودش به هیئت مرد در آورده. حالا اینا احادیث اوناست. مثلا زن آمده شمشیر دست گرفته لباس مردانه میپوشه در خیابان مثل مرد را میره. خب اینه. و قال اخرجوهم من بیوتکم، و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود که اینها را از منزلتان بیرون بکنید اگر در منزل همچین کسی دارید. فاخرج النبی صلی الله علیه و آله و سلم فلانا، و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فلان را بیرون کرد، خودش بیرون کرد. این حدیث ظاهرش اینه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در منزلش یک کسی مردی بود که منزل لباس زنانه میپوشید، اما این دروغه، تهمت به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. حالا وجه دیگه داره که من برم. و اخرج عمر فلانن، و عمر فلانی را از منزل خود بیرون کرد. پس اینجا ثابت میشه که در تمام مدینه عمر بوده که در منزلش یک مردی بوده که به او لباس زنانه پوشانیده بوده عمر، و این در منزل عمر زندگی میکرده. که با عمر چی کار میکرده خب واضح آشکاره. اما عمده اینه که به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نسبت داده. دوستان عزیز در روایت آنچه که آمده، طبرانی روایت کرده، دیگران روایت کرده که مردی بود در مدینه مخنث بود، لباس زنانه میپوشید و آوازخوانی میکرد. عایشه این را خواسته بود در منزل خود و در اونجا پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم دید او را بیرون کرد از اونجا. و لذا این کسی که در منزل عایشه بوده، در منزل پیغمبر بوده، این عایشه درون کرده بوده. اگر بخوایم بچه‌ش رو پیدا بکنیم اینه. و الا اصلا خب پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم کسی که فکرش هم بکنه که خدای نخواسته او در منزل خود یک مردی را نگه می‌داره که به او لباس زنانه میپوشونه، خب اصلا فکر کردنش هم حرام، گناه است و مسلمان اصلا این فکر را نمیکنه. اون کسی که این فکر را میکنه کافره. و این سیره بخاری و مسلم اینه، هر جا که عیب ابوبکر و عمر او اول میان به پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم میچسبونن تا بعد کسی بر ابوبکر و عمر عیب گرفته نتونه. خب ما میدونیم که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم از این مبرا هست و این کفر بخاری آنچه که ثابت میشه و الزام خصم به ما الزموا به انفسهم هست و نمیتونن رد بکنن که در منزل عمر همچین کسی بوده، مردی بوده که به او لباس زنانه میپوشانیده و این صریحه در همجنس بازی عمر بن خطاب. شنیدین برادر؟ شنیدین مولوی اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان
علی ولی الله مولوی که من گناه ندارم، این مولوی ما بخش پدر مادر ما گفته بود، پدر مادر ما بخش ما گفته بود، ما گناه نداریم. خدا راستی آخر معنیش زنده باشی برادرم. من میگفت که شما خود قیقلق باز میکنین، مسلمان نیستین. همین قیقلق باز کردن هم مولوی ما بخش ما یاد داده بود.